Welche Fahrzeuge dürfen in eine so gekennzeichnete Fahrradstraße einfahren? Alle Mofas mit bauartbedingter Höchstgeschwindigkeit unter 25 Kilometer pro Stunde. Alle Fahrzeuge, die von Anliegern gefahren werden. Alle PKWs, wenn sie Schrittgeschwindigkeit fahren. ترجمه سوال: کدام وسایل نقلیه اجازه ورود به خیابانی که به عنوان خیابان دوچرخه مشخص شده است را دارند؟ گزینه‌ها و توضیحات: 1. همه موتورسیکلت‌های سبک مافس با حداکثر سرعت ساختاری کمتر از 25 کیلومتر در ساعت. توضیح: این موتورسیکلت‌ها اجازه ورود ندارند، حتی اگر سرعتشان کمتر از 25 کیلومتر در ساعت باشد. 2. همه وسایل نقلی هایی که توسط ساکنان منطقه هدایت می شوند. درست. توضیح: ساکنان منطقه تنها در صورتی مجاز به ورود هستند که علامت ساکنان مجاز وجود داشته باشد. 3. همه خودروهای سواری اگر با سرعت پیاده‌روی حرکت کنند. توضیح: ورود خودروهای سواری حتی با سرعت پیاده‌روی فقط با علامت مجاز است. Worauf weist dieses Verkehrszeichen hin? Ich befinde mich in einer Einbahnstraße. Ich darf nur geradeaus weiterfahren. Ich habe Vorrang vor dem Gegenverkehr. ترجمه سوال: این علامت راهنمایی به چه چیزی اشاره می کند؟ گزینه‌ها و توضیحات: 1. من در یک خیابان یک طرفه هستم. توضیح: این گزینه درست نیست. این علامت مربوط به خیابان یک طرفه نیست. 2. من فقط اجازه دارم مستقیم حرکت کنم. درست. توضیح: این علامت نشان می‌دهد که راننده فقط میتونه به صورت مستقیم ادامه دهد. 3. من بر ترافیک مقابل اولویت دارم. توضیح: این گزینه درست نیست. این علامت به حق تقدم در مقابل ترافیک اشاره نداره. Wie verhalten Sie sich in dieser Situation richtig? Ich verringere meine Geschwindigkeit und bereite mich darauf vor, anzuhalten. Ich beobachte die Fußgänger aufmerksam. Ich fahre mit gleicher Geschwindigkeit weiter. ترجمه سوال: در این وضعیت چگونه به درستی رفتار می‌کنید؟ گزینه‌ها و توضیحات: 1. سرعتم را کاهش می‌دهم و آماده توقف می‌شوم. درست. توضیح: در این شرایط کاهش سرعت و آمادگی برای توقف ضروری است تا از برخورد احتمالی جلوگیری شود. 2. عابران پیاده را با دقت زیر نظر می‌گیرم. درست. توضیح: توجه دقیق به عابران پیاده برای پیشگیری از هر گونه خطر ضروری است. 3. با همون سرعت به حرکت ادامه می‌دهم. توضیح: ادامه حرکت با همون سرعت رفتار مناسبی در این شرایط نیست و می‌تواند خطرساز باشد. In welche Richtungen dürfen Sie weiterfahren? Nach rechts. Geradeaus. Nach links. ترجمه سوال: به کدام سمت‌ها می‌توانید ادامه دهید؟ گزینه‌ها و توضیحات: 1. به سمت راست. درست. توضیح: در برخی شرایط ادامه حرکت به سمت راست مجاز است. 2. مستقیم. توضیح: این گزینه ممکن است مجاز نباشد بسته به علامت یا شرایط. 3. به سمت چپ. درست. توضیح: در برخی شرایط ادامه حرکت به سمت چپ نیز مجاز است. توجه: بررسی علامت‌های راهنمایی و رانندگی در محل برای تعیین سمت‌های مجاز مهم است. Für welche Kraftfahrzeuge gilt das so gekennzeichnete Überholverbot? Für PKWs ohne Anhänger. Für einspurige Kraftfahrzeuge. Für Kraftomnibusse.
ترجمه سوال: این ممنوعیت عبور، سرقت ممنوع برای کدام وسایل نقلیه موتوری صدق می‌کند؟ گزینه‌ها و توضیحات: 1. همچنین برای خودروهای سواری بدون تریلر توزیع، این گزینه ممکن است درست باشد، بسته به علامت‌ها و شرایط. 2. برای وسایل نقلیه موتوری تکلیف توزیع، این گزینه ممکن است شامل وسایل نقلیه تکلیف نیز باشد، اما در این سوال درست نیست. 3. برای اتوبوس‌های مسافری، درست، توزیع، این گزینه صحیح است و نشان می‌دهد که اتوبوس‌های مسافری تحت این ممنوعیت قرار دارند. نتیجه: تنها گزینه صحیح گزینه سوم است. Was müssen Sie bei diesem Verkehrszeichen beachten? Ich darf im Bereich nach diesem Verkehrszeichen nicht halten. Ich darf im Bereich nach diesem Verkehrszeichen halten, um Mitfahrer aussteigen zu lassen. Ich darf im Bereich nach diesem Verkehrszeichen zum kurzzeitigen Beladen halten. ترجمه سوال: چه نکاتی را باید در مورد این علامت راهنمایی رعایت کنید؟ گزینه‌ها و توضیحات: 1. در محدوده بعد از این علامت نباید توقف کنم، درست، توضیح، این گزینه معمولاً به این معناست که توقف در این منطقه ممنوع است. 2. می توانم توقف کنم تا مسافران پیاده شوند، توضیح، این گزینه ممکن است صحیح باشد، اما معمولاً تنها در شرایط خاص مجاز است. 3. می توانم برای بارگیری به صورت موقت توقف کنم، توضیح، این گزینه ممکن است در برخی شرایط صحیح باشد، اما معمولاً بر اساس نوع علامت باید بررسی بشود. نتیجه: تنها گزینه اول صحیح است. Ihr Fahrstreifen ist mit diesem Verkehrszeichen gekennzeichnet. Was müssen Sie beachten? Ich muss mindestens 60 Kilometer pro Stunde fahren, wenn es die Straßen- und Verkehrsverhältnisse zulassen. Ich darf nicht schneller als 60 Kilometer pro Stunde fahren. Ich benutze diesen Fahrstreifen nur, wenn mein Fahrzeug mindestens 60 Kilometer pro Stunde fahren kann und dies